یکی از هدف‌های اساسی فدراسیون فوتبال تاجیکستان این پیش از همه رشد و عمومیت فوتبال در مملکت میباشد، زیرا این نمود ورزش در جهان محبوبیت زیاد دارد. در شهر و ناحیه‌های ولایت سوق در برابر دیگر منطقه‌های کشور سال سال با تشبث فدراسیون فوتبال ولایت سوق فوتبال رشد و نمو می‌یابد. دسته‌های اسفره شهر اسفره، کنیبادام شهر کنیبادام و اشت ناحیه اشت سال جاری در چمپیونات تاجیکستان بین دسته‌های لیگ دوم اشتراک و مهارت سنجی می‌کنند. ورزشگاه شهر اسفره در زمان صاحب استقلالی کشور بنیاد گردیده برای گذراندن مسابقه‌ها مساعد است. این زمان در این ورزشگاه کمبودی‌های زیاد جای دارند و آن به طلبات‌های فدراسیون فوتبال مملکت جوابگوی نیست. قسم بیرونی بنای ورزشگاه تعمیر طلب می باشد. باید برای بی‌خطری در اطراف میدان پنجره‌های محافظتی نصب گردیده اتاق‌های لباس عوض‌کنی پورا تعمیر شوند. در ورزشگاه مرکزی شهر کنیبادام نیز چنین وضعیت موجود است. میدان ورزشگاه با گذراندن کارهای اگروتکنیکی نیاز دارد. نشستگاه‌های ورزشگاه از تاثیر گرمی و سردی هوا فرسوده گردیدند. حجره‌های لباس عوض‌کنی همچون انبارخانه و اتاق‌های کاری کارمندان استفاده می‌شوند. از این رو گذرانیدن مسابقه ها در دایره چمپیونات تاجیکستان بین دسته های لیگ دوم در این ورزشگاه ها موافق مقصد نیست. ناحیه اشت یکی از ناحیه‌های میباشد که در این منطقه به عمومیت فوتبال توجه خیلی زیاد است. در مسابقه ناحیوی بیش از 50 دسته بین هم سبقت میکنند. حالت ورزشگاه این ناحیه نیز به طلبات فدراسیون فوتبال مملکت پورا جوابگو نمیباشد. گرچند که در میدان کارهای اگروتکنیکی آغاز گردیده، مسئولین بنیاد اتاق‌های لباس عوض‌کنی را آغاز کردند، ولی همه طلبات‌های فدراسیون فوتبال مملکت عملی نگردیدند. مسئولین این ورزشگاه‌ها ضمن نواربرداری به ما اطلاع دادند که با دستگیری فدراسیون فوتبال ولایت سوق مقامات‌های محلی حاکمیت دولتی و جلب صاحبکاران ورزشگاه‌ها را به موسم امساله فوتبال آماده می‌نمایند. مورد به ذکر است که عین زمان از طرف رهبریت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوق گروه کاری تأسیس داده شده است که وضع همه ورزشگاه‌های شهر و ناحیه‌های ولایت سوق را مورد بررسی قرار داده برای اصلاح کمبودی‌ها به مسئولین دستور و سپارش می‌دهند.